الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات و بهترین لحظات رو آرزو میکنم. مسئله‌ای که بسیار بسیار مهم هست و نیاز به این هست که انسان اوقات بیشتری رو به اون اختصاص بده و درباره اون و در جایگاه اون بیشتر بداند و همچنین در مورد وظیفه هر فردی از افراد جامعه، هر فردی به عنوان یک فرد و به عنوان عضوی از این جامعه چه تأثیری و چه جایگاهی در اونجا داشته باشد رو و چه وظیفه‌ای رو باید ادا کند بیشتر باید بدانیم. و اون هم مسئله خانواده هست. خانواده اجتماع کوچک ما هست قبل از ورود به اجتماع بزرگتر. خانواده سنگر اساسی ما هست برای درست زندگی کردن، درست تربیت شدن و رشد و نمو کردن. اولین قدمی که ما بیرون میذاریم و به این دنیا میاییم قدم در خانواده میگذاریم. اطرافیان ما، پدر و مادر، همسر و زن و شوهر چه رابطه‌ای باید با هم دیگه داشته باشن و اصلا جایگاه خانواده چی هست و از کجا شروع می شود؟ هر خانواده، تشکیل خانواده از پیوند زن و مردی شروع می شود. این پیوند رو که خداوند در قرآن کریم آن را به عنوان میثاق غلیظ، پیمان محکم و استوار نام برده است و در قرآن کریم اهدافی رو برای این ازدواج قرار داده است که فراتر از مصالح شخصی، فراتر از مسائل جنسی هست. بسیار مهم هست که این رو بدونیم و بفهمیم که اسلام چه جایگاهی رو برای خانواده و برای رابطه بین زن و شوهر و مسئله ازدواج قرار داده است. اساساً محور بحث امروز ما ازدواج و جایگاه اون و اهمیت اون هست. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ منصور حسینی هستند. عرض سلام دارم خدمت. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. من هم خدمت شما و بینندگان عزیزمون عرض ادب و سلام دارم. بسیار متشکرم. بحث ازدواج بحث بسیار مهمیه و نمیگم کمتر به اون پرداخته شده، ولی هر چقدر به اون پرداخته بشه و درباره اون صحبت بشه باز هم جای این داره که بیشتر صحبت بشه و موضوع رو از جوانب مختلف به اون پرداخته بشه. خیلی مواقع هست که به خاطر نادیده گرفتن یا اهداف ازدواج یا غایاتی که برای ازدواج گذاشته شده و یا اینکه شروط و ارکان و واجباتی که نسبت به همدیگه دارن زن و شوهر و حتی قبل از اینکه تبدیل بشن به زن و شوهر دو نفری که خاطب هستن و میخوان ازدواج کنن بعضی از مسائل رو نادیده میگیرن، نتیجه اون یا انفصال و جدا شدن هست یا ادامه دادن به یک زندگی بسیار پر از رنج و مشقت برای هر دوی اونها هست و در نتیجه اون فرزندانی که همچنین دچار یک علت‌ها و مسائل دیگری هستند. بپردازیم به اهمیت ازدواج ابتداً. بله، بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله. اساس وقتی خداوند حضرت آدم آفریدند، بعد از همین خصوصیات و همین خصوصیات هم حوا را آفریدند. خلق منها زوجها. بله، لیسکن الیها. پس یک نیازی خداوند در انسان قرار داده که بحث همطور که اشاره فرمودید مسئله شهوت تنها نیست، بلکه خیلی قضیه مهمتر است که لیسکن الیها. خداوند هر جا صحبت از نظام خانواده میکنند صحبت از سکون هست، صحبت از مودت هست، رحمت هست. خانواده به عنوان اساسی ترین رکن بگیم در زندگی بشر هست. اگه خانواده نباشه بشر از هم پاشیده میشه، چه از نظر اخلاقی و اجتماعی و چه از نظر نسل و نسبشون که انسان منقرض خواهد شد. خداوند ازدواج و وسیله قرار داده برای استمراریت وجود انسان در زمین تا آن زمانی که بخواهند. و بدین خاطر خداوند و به اضافه اینکه از رحمت خودشون از آیات خودشون قرار داده‌اند، بحث ازدواج که می شود خداوند ازدواج خیلی ساده قرار دادن، راحت هست ازدواج کردن.
در مقابل اگه یه زمانی نیاز باشه که شیرازه خانواده از هم پاشیده بشه، این زن و مرد از هم جدا بشن، اون سکون دیگه نباشه، میبینیم که چقدر راهها قرار داده، موانع قرار داده که این شیرازه هم نپاشد. سعی بشود که اصلاح به وجود بیاد بین این زن و شوهر، این سکون از بین نرود، این مودت و رحمت برگردد. برخلاف چیزی که الان ما در جوامع خودمون میبینیم برعکس شده کاملا. ازدواج رو بسیار سخت کردیم، اما طلاق خیلی راحت شده. با یک کلمه مرد تمام شیرازه خانواده را از هم میپاشونه. متاسفانه اینقدر که اسلام ازدواج رو آسون قرار داده، یا گاه وقتی به خاطر یک اختلاف جزئی میبینی خیلی از هم جدا میشن و طلاق میگیرن، در حالی که موضوع خیلی میشه به آسانی حل کرد. بله خداوند ازدواج رو به عنوان آیه خودشون معرفی کردن، اما بحث از طلاق که درش حالا کره و کینه هست و نمیتونن با هم دیگه زندگی کنن، دیگه از آیات خدا نیست. درست است که در این حکم هم بارد رحمت هست که وقتی دو نفر نمیتونن با هم دیگه زندگی کنند از هم جدا بشن، اما اجازه نداده که بار دیگه این حکم هم ازش استفاده ابزاری بشود. خداوند جالب هست که وقتی صحبت از خانواده میشه و تشکیل خانواده هست، این فقط ما در دوران مدینه که در اونجا رسول الله صلی الله علیه و آله یک جامعه اسلامی بودن خلاصش نکرده که آیات فقط در دورانی که رسول الله در مدینه بودن نازل بشه، بلکه برعکس در دوران مکی هم ما آیات داریم که خداوند در مورد ازدواج و اینکه این ازدواج رحمت هست از آیات خداست ذکر. جالب هست این هم در میان جامعه‌ای که درش مشرکین غالب هستند، اما خداوند از این آیه خودشون صحبت می‌فرماند، زیرا همه بشر نیاز به ازدواج دارن، نیاز به تشکیل خانواده دارن و همه هم میدونن که چقدر خانواده مهم هست، چه اونی که مسلمون باشه و چه غیر مسلمون. مثلا در سوره نحل آیه 72 میخونیم که والله جعل لكم من انفسكم ازواجا و جعل لكم من ازواجكم بنين وحفدا ورزقكم من الطيبات ورزقكم من الطيبات افبالباطل يؤمنون و به نعمت الله هم یکفرون. از این قضیه برای اثبات توحید هم استفاده می‌فرمایند. بحث خانواده می‌فرمایند که خداوند برای شما از خودتون، از صفات خودتون، از اون ویژگی‌های از جنس خودتون همسرانی براتون قرار داده و از این همسران هم فرزندان و نوه‌ها قرار داده و از طیبات به شما روزی داده. بعد می‌فرمایند که آیا به باطل ایمان میآورند و به نعمت خدا کفر می‌ورزند، کفران نعمت میکنند، توحید ندارند، برای خدا شریک قرار میدن، از غیر خدا اطاعت و پیروی میکنند. این کفران بر نمیگرده به خود مسئله ازدواج که ازدواج یک نعمت، اف به نعمت الله یکفرون؟ حتما 100%. چون مکانت ازدواج و اینکه انسان بتونه از همسری رو که از جنس خودش هست میتونه به خوبی باش زندگی کنه. چه کسی اینو قرار داده؟ بله. الله هست. میگه این خدایان شما این کارو نمیتونن انجام بدن. افا بالباطل یؤمنون. پس شما چطوری به باطل ایمان میارید؟ اون خدایان شما کاری نمیتونن بکنن. خداوند این نظامو قرار داده. بله. و همچنین در سوره مکی، سوره روم آیه 21 میفرمایند که این آیه خیلی جالب است. و من آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا. از آیات خداوند این است که از خودتون ازواجی، همسرانی برای شما قرار داده. و جالب است که از اون به عنوان زوج یاد می‌شد، یعنی این که انسان وقتی تنهاست، چه مرد چه زن تک هست. بله. هر دو احساس نقص میکنن. نقص هست. اینجاست که زوج میشن، دوتا میشن. بعد فرمودن که لتسکنوا الیها، سکونت، آرامش. آیا این مقصود تسکنوا الیها مقصود این مرد در کنار زن سکنا بگیرد یا معنی دیگری داره؟ چون به صیغه مؤنث اومده. زمانی که در مورد حضرت آدم هم صحبت می‌فرمایند چون که لیسکن الیها، بله، تا آدم به او، یعنی اینجا این رو نمی‌رسونه که مرد بیشتر محتاج زن است.
چرا و بحث سکن مکانت میشه جایگاه زن به عنوان اینکه آرام بخش خانواده بله هست؟ به خاطر اینکه مرد یه وظیفه‌ای داره و خداوند هم یه وظیفه برای زن قرار داده که در خانواده باشه، که مرد میاد بعد از این تلاش و کوشش و گرفتاری ها شاید درد و بیرون سرها دچار مشکلاتی شده میشه، ولی نیاز به آرامش داره. میخواد خونه و انسان برمیگه به خونه. هر خونه هم برای انسان آرامشگاه است، سرپناهی است. در این سرپناه زن وقتی وجود داره احساس آرامش خودش میکنه. عیناً زن رو به عنوان سرپناه برای انسان قرار داده که برمیگردد به سوی او که آرامش داشته باشه. یعنی اینکه وجود زن در خانواده بسیار مهم هست و اینکه در خود خانه باشد که مرد به سوی او برمیگردد. سکونت مرد به سوی زن هست، با اینکه زن هم نیاز به مرد دارد و نیاز شدید به عنوان عاطفی و یا اینکه رهبریتی که باشه با مرد هست، اما خداوند اینجا به مرد داره میگه که تو چقدر نیاز به زن داری و وابسته به زن هستی برای از بین بردن این سختی ها، مشقت هایی که در بیرون از خونه هست. میای اینجا تمام اونها را فراموش میکنی، آرامش بهت میده. و اینجا دعوتی هم هست که بار دیگه به مرد این که بابا مشکلات خونه بیرون و نر تو خونه. اونا همه رو بذار کنار، اومدی تو خونه، بعد انسان با آرامش باشه. جالب هست که بعضی از بزرگان میگفتن وقتی انسان وارد خونش هم میشه دعا کند که خداوندا خانواده من، خونه من، میاد تو خونه دعا کنه که این خانواده رحمت قرار بده، در بین ما الفت و محبت قرار بده، چه بین او و همسرش با فرزندانش، در بین فرزندان. این دعا وقتی که انسان میره تو خونه با این دعا هم وارد بشود چقدر تأثیر خوبی داره در این قضیه. و بعد از اون فرمودن که بعد از سکونت فرمودن که وجعل بینکم مودة و رحمه، در بین شما، یعنی الان بین هر دو هست، بین زن و شوهر فرق نمیکنه، اعضای خانواده هست، مودت و رحمت. مودت تا محبت فرقی داره. محبت چیزی قلبی است، انسان که امکان داره در قلب بمونه. بله. اما مودت یعنی ظاهر کردن آنچه که در قلبت هست. خیلی وقتها میبینی زن و شوهر حرف خوبی به شوهرش نمیده، به زنش نمیگه، میگه ولی در قلب میگه دوستش دارم. خب چرا بر زبان نمیاری؟ مودت یعنی اظهار کردن اون محبت قلبی. بله، آنچه که در قلب داری بیار ظاهرش کن. نه فقط در قلبت بمونه، بلکه باعث ترجمهش کن به اقوال، با گفتارت، با عملت. بله. حتی گاهن با نگاه کردن، با بله همه چیز به طور کلی فرمودن که این مودت رو در بین شما قرار داده. این از آیات خداست که یک زن و مردی که بیگانه هستن با مجرد خواستگاری کردن و بعد عقد کردن چه مودتی و محبت و رحمتی در بین ها به وجود میاد. در اون قبل از این غریب بودن، هیچ ارتباطی نداشتن، هیچ ارتباط عاطفی نیست. امکان داره خب حالا مشکلاتی هم برای طرف پیش بیاد، حد اکثر بشنود دعای خیری کند. اما الان با همین عقدی کردن حتی هنوز امکان داره با هم یک جا جمع نشدن. بله. خواستگاری کرده، صحبت. عقدی کردن. چقدر این مودت و محبت رو به وجود میاره. بله. و خیلی جالب هست که این مودت و رحمتی که به وجود میاره حتی از رابطه انسان با پدر و مادر و برادران هم قوی تر میشه. درست. خب امکان داره یه دختر در خونه پدرش باشه. خیلی بله. توقفی بکنیم برگردیم. بله. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به اهمیت ازدواج و مسئله اینکه خداوند چگونه بحث ازدواج و همسرگیری رو در قرآن کریم بحث کرده است. چند آیه‌ای رو جناب عالی بحث کردید و در تفسیر و شرح و توضیح اون مطالبی رو هم اشاره فرمودید که بسیار بسیار مهم بود. باز هم در همین خصوص در بحث اهمیت ازدواج که واقعا مهمه که هر کسی که ازدواج میکنه به این مسائل نگاه کنه. خیلی مواقع هست که ما بعد از ازدواج یادمون میره که چه اهدافی برای ازدواج گذاشته شده و به خاطر همین خیلی مواقع هم هست که بر ضد همون اهداف داریم کار میکنیم. بله، متاسفانه. خداوند وقتی که بحث ازدواج مطرح میکنه میگن در این نشانه هایی است
ابتدا میفهمن که و من آیاتیهی، از جمله آیاتش بحث ازدواج میاره و اینکه مودت و رحمتی که در بین زن و شوهر قرار میده. نهایه آیه، آخر آیه میفهمن که ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. بسیار جالب. آیات هست در همین بحث ازدواج، فرام که چقدر آیات، نشانه های براهین و ادله بر توحید خدا، وجود خدا، اینکه انسان شکر خدا به جای بیاره، نعمت خداوند. بله، برای مردمان یک تفکر میکنن. و جالب است که خداوند در این آیه بحث مودت و رحمت میکنن. یعنی اساس رابطه زندگی زناشویی باید این دوتا باشه، مودت، رحمت. یعنی اینکه در ظاهر ابراز مودت میکنه، ابراز محبت هست، بله. محبت هست. یه وقتی امکان داره حتی اگه یه ناراحتی باشه، نبایستی در ظاهر این ناراحتی، حتی در سیرت بزرگان میخونیم که از همسرش خوشش نیومده، اما میگه به خاطر مراعات احساسات، عواطف همسرم گاهی به او حرف بدی نزدم، با اینکه محبتش در قلبم نبود، اما هیچگاه حرفی نزدم که بیانگر این باشه که من ازش بدم میاد، دوستش ندارم. همیشه با کلمات زیبا و عمل زیبا. اختلاف در دیدگاه ها، اختلاف در حتی شیوه ها نباید باعث یعنی از بین رفتن مودت بشه. همونطوری که حتی در اهل علم هم میگن الاختلاف فی الرأی لا تفسد فی الودی. بله. نباید اختلاف در رأی. در خانواده هم همین هست، یا اختلاف سلایق هست، یا اختلاف رأی هست، و یا اینکه حتی نوع تربیت ها مختلفه. هر کدوم از یه خونه دیگه اومدن اینجا با هم دیگه تشکیل خانواده جدید داده. این اختلاف دیدگاه ها، اختلاف تربیت ها نباید باعث بشه که همدیگر رو دوست نداشته باشن و یا اون محبت رو از بین ببره. بله. و بحث رحمت هم میاره. اساس قضیه هست. بله. خیلی جالب است که بحث رحمت هم که میاره. بله. چون بالاخره همونطور که اشاره فرمودید دو شخصیت مختلف هستن. بله. دو امکان در شیوه تربیتی مختلف باشه. در خانه پدر بودیم، از دو فرهنگ مختلف. آره. بله. اینجاست که هر چی باشه دو تا شخصیت، دو تا انسان هستن دیگه. بله. نمیشه که ذوب بشن، یکی خودشو کلا دیگه از بین ببره، در دیگری ذوب بشه. امکان نداره. اینه که خدا میگه در رابطتون باید این رحمت باشه. اختلافات پیش میاد، دو انسانن، دو شخصیت هستن، طبیعی است. ولذلک خلقهم، خدا میفرماند اصلا اختلاف در بین انسان ها یه چیزی است که حالت بگیم فطری داره، طبیعی است، قانون خداست. بله. زن و شوهر هم از این قاعده مستثنا نیستن، حتما اختلاف پیش میاد. اینجاست که در این اختلافات میگه رحمت رو فراموش نکنید. نبایستی این اختلافات تبدیل به بغض، کینه بشه. این اختلافات رو انسان باید بر اساس رحمت معالجش کنه، انباشته نشود، فراموش کند، بازگو نکند، به رخش نیارد. مودت و رحمه، این دوتا که خداوند میفرمایند. و جالب هست بر اساس آیات ما وقتی نگاه میکنیم، خداوند خانواده وقتی معرفی میکنه به عنوان یک شرکت مالی که بر اساس مصالح و منافع بنا بشود قرار نداده. شما یک شرکت تأسیس میکنید، ببینید که چقدر منفعت توش هست، خود نفع کنید، چه کالایی بیارید، اگه دیدید ضرر میکنه شرکت رو تعطیل کنید. اما خانواده خداوند اونو به عنوان یک شرکت مالی که بر اساس مصالح و منافع یک فرد باشه قرار نداده، بلکه یک شرکت تعاونی است که یه فرد نیست، این دو فرد هستند. تعاون بین زن و شوهر هست و این تعاون هم اساسش مودت و رحمت هست که خیلی وقتا مرد از مصلحت و منفعت خودش به خاطر همسرش میگذرد و زن هم خیلی وقت هاست که از مصالح و منافع خودش به خاطر شوهرش میگذرد. یعنی از راحتی های خودشون میگذرن، خودشون رو خسته میکنن برای دیگری. بله. این نقطه خیلی جالبی هست که این به آیه هم بحث مودت میکنه، هم بحث رحمت میکنه. امکان داره انسان ها همدیگر رو دوست نداشته باشن، از لحاظ شکل ظاهریشون، از لحاظ رفتاریشون. بعد اینکه ازدواج کردن امکان داره از همدیگه بدشون بیا به نوعی.
ولی رحمت همچنان قابل اجرا هست. انسان میتونه کسی رو که دوستم نداره، عشقی هم بهش نداره، علاقه‌ای هم بهش نداره، ولی میتونه باش مهربان باشه. حضرت عمر رضی الله عنه یه صحبت جالبی داره. فرمودن که مگر تمام خانواده ها بر اساس مودت برپا میشه، رابطه ای که ازدواجی میشه، امکان داره خیلی از خانواده است که ابتدا بله بعد دوباره دچار اختلاف فرمودن که حساب نکن که دیگه این مودت تو باید این عشق بهش داشته باشی. فرمون کو رحمت؟ پس اینجاست که رحمت باید باشه. تو الان امکان داره به خاطر فرزندت نمیتونی جدا بشی، چه زن چه مرد، میگه من به خاطر فرزندم میخوام فرزندانمو بزرگ کنم. همطور که خداوند میفرماید که فعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وان كرهتموهن شيئا فان كرهتموهن فعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. در حدیث هم رسول الله فرمودن که حتی اینم در مورد زنان هست، یعنی در مورد خانواده هست. میگه حتی اگه زنت رو بدت اومد ازش، از لحاظ حالا ظاهرش هر چی، چون به هر حال یه رفتاری، یه اخلاقی، محبت و یعنی اون محبتی که باید در دل باشه و اون عشقی که باید باشه نمیشه به اجبار ایجادش کرد. بله، چون بعد وقتا انسان برای خودش یک ایده هایی میذاره، خیلی ایدئال داره، خیلی ایدئال تو ذهن خودش میخواد همسرش این گونه باشه، در حالی که این امکان نداره. بشر هست، بعد اونم یک شخصیتی است. وقتی که حالا ما بعد این همسر خودمون، حالا چه زن چه مرد، این گونه که هست قبولش کنیم، نمیتونیم تغییر بدیم. آیا به خاطر همین هست که برای حفظ همین رابطه است که حالا در بعضی از آثار اومده که دروغ گفتن در مجال این که بگی طرف به همسرت بگی دوستت دارم، حتی اگه در دل دوستش نداشته باشه، جایزه؟ واقعا درسته. کدامش بهتره الان؟ انسان یه راستی بگه که باعث از هم پاشیدن خانواده بشه؟ نه تنها هم پاشیدن، باعث غم و غصه طولانی تا طول عمر هست. حالا مثلا کسی به زنش بگه من دوستت ندارم ولی به خاطر بچه‌ها تحملت میکنه. این چقدر درد آور و رنج آوره که کسی ناچار باشه بدون دیگری که شریک زندگیش هست، اون رو اصلا تمایلی بهش نداره، دوستش نداره، ولی به خاطر مصلحت و منافع دیگران میخواد باشه. ولی اگه به دروغ بگه، نقل قول میکنن که شخصی اومد خدمت فکر کنم حضرت عمر بود، گفت که زنم گفته قسمم داده. بله، اون رو اشاره بفرمایید. خیلی جالبه. اصلا مشهور بود به عنوان اینکه انسان مطلقی است، ظلم میکنه به زنها. بعد یه روز یکی رو همراه خودش میبره خونه، میگه بیا نگاه کن، منو متهم میکنن که ازدواج میکنم و طلاق میدم. علت طلاق هم اینه که من به زن ظلم کردم. به همسرش گفت که دوستم داری واقعا؟ گفت بله فلان. بعد گفت قسمت میدم. گفت حالا که قسم دادی نه. بعد میره پیش حضرت عمر همراه با این شخص، میگه که یا امیرالمومنین، منو متهم میکنن به این که این صفت دارم. حالا ببین من به همسرم قسم اول گفتم که منو دوست داری، گفته بله، بعد قسمش دادم، گفته نه. حضرت عمر خیلی عصبانی شدن، خیلی ازش ناراحت شدن. تو چه حقی داری که بخوای همسر تو سوگند بدی، قسم بدی که ببین تو رو دوست داره یا نداره؟ این حق اصلا نداری. چون باعث فساد خانواده میشه، از خانواده هم پاشیده میشه، نتیجهش این میشه دیگه. در بعضی از اقوال اومده که میگن زن رفته خدمت حضرت عمر رو گفته داستان رو، میگه قسمم گفت که دوستم داره، گفتم آره. بعد قسم داد، گفتم گفت خود چرا دروغ راست گفتی؟ اینم درسته. بله، دروغ میگفتی. گفت دروغ هم میگفت، قسم هم میخوردی به دروغ. بله. بعضی میگن حتی در اونجاها اگه به دروغ هم قسم بخوری باز هم جایزه. بله. بنیادی خانواده رو به هم میزنی. یک انسان رو که شریک زندگیش هست دچار غم و غصه و اندوه و ناراحتی و شاید برای زن خیلی سنگینه که مثلا اینکه همسرش بهش بگه دوستش نداره، براش خیلی یعنی اگر غذا نداشته باشه، لباس نداشته باشه، اینقدر براش سنگین نیست که همسرش دوستش نداره و هیچ میلی بهش نداره. بله. این براش دردآورتره. یعنی این رابطه عاطفی و احساس چیزی که انسان نیاز داره. وقتی که دیگه بدونه که در این خانواده هیچ جایی نداره، خیلی سنگین میشه. امکان داره بدرفتاری کنه یه مردی با هم، امکان داره حتی میشنم که مثلا میزنه به همسرش، ولی
وقتی میگه که دوستت ندارم نزن، بگو حتی دست روش بلند نکنه، هیچ دیگه نگه. این بدتر از زدن برای زن هست. واقعا اینطور انسان. دقیقاً. پس این اسلام واقعا اومده با راه‌های مختلف که خانواده رو حفظ کنه، چون خیلی مهم هست. چه به خاطر همطور گفتیم که حفظ انسان و چه مسئله یک جامعه وقتی قوی باشه اساسش چیه؟ خانواده است. خانواده هر چی قوی تر باشه یک جامعه قوی تر خواهد بود. چرا ما سوره نساء داریم؟ چرا سوره مردان نداریم؟ سوره نساء داریم، دو تا از سوره نساء کبری است، یک سوره نساء صغرا هم داریم بار دیگه. بله. که بهش سوره طلاق هست و به اضافه سوره نساء. بله. که از سوره‌های بزرگ قرآن هست سوره نساء. چرا که خانواده وقتی که خوب تشکیل شود، خوب باشه، قوی باشه، محکم باشه، جامعه هم محکم خواهد بود. وقتی که خانواده ضعیف هست، حتی فرزندان سالمی هم در یک خانواده سالم به دنیا میاد. بله بله کاملا درسته. این مودت و رحمتی که در بین زن و شوهر باشه منتقل میشه به فرزندان. خیلی جالبه. من پیامی داشتم از یکی از بینندگان عزیز که در مورد همین موضوع که نگرانش این بود که بچهش شبها داد و فریاد میزنه و خب یعنی ادرارش رو نمیتونه کنترل بکنه و همیشه در حالت اضطراب و پریشانیه. بعد دیگه میگه از کجا اومده این؟ میگه با شوهرش خیلی دعوا داره این خانم، یعنی شوهرشون رو کتک میزنه، دعوا دارن، پرخاشگری وجود داره و این نتیجه شده که یک فرزندی که دچار اضطراب‌های روانی و اضطراب‌های فکری و خواب‌های پریشان و این قضایا شده، وحشت شده. ولی اگه بین زن و شوهر محبت باشه و فرزندان ببینن که این زن و شوهر همدیگر رو دوست دارن، خیلی تأثیر آرام بخشی، مثل بهترین آرام بخشا، بهترین چیزی که اونها رو آرام میکنه، بهشون یک شخصیت متزن و سالمی میده، اینه که ببینن پدر و مادرشون همدیگر رو دوست دارن. بله. و بدین خاطر هم هست که واقعا دو چیز تاکید شده در اسلام. یکی بحث دین هست، یکی بحث اخلاق هست. وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم معیارهای مردم در ازدواج و معرفی می‌فرمایند، 4 تا معیار می‌فرمایند، بیشتر نیست مردم. این 4 تا معیار دارند. یا به خاطر پول ازدواج میکنن، طرف پولدار هست، یا به خاطر موقعیتی که در جامعه داره، نسب و حالا هر چی داره، نسبش و موقعیتش رو در جامعه داره. سومی به خاطر مال، جمال هست که چون زیباست میره خواستگاری. چهارمی میگه که یه گروه هم هستن که معیارشون دین هست. بعد میفرمان که با صاحب دین ازدواج کن. بسیار جالب. بعد در حدیث دیگه جالب هست که فرمان که اذا جاءکم من ترضون دینه و خلقه فزوجوه. وقتی کسی که اومد خواستگاری صاحب دین بود، صاحب اخلاق بود، موافقت کنید. دیگه بحث مال و موقعیت فلان اصلا مطرح نمی کنن، بحث جمال مطرح نمی کنن. این دوتا خیلی مهم هست، دین و اخلاق. بله بسیار جالب. الا تفعلوه تکن فتنه فی الارض و فساد عریض. جالب هست. اگه این کار نکنید سبب فتنه میشه، سبب فساد بزرگی در جامعه میشه، فساد عریضی میشه در جامعه، یعنی پخش میشه در جامعه. وقتی معیار مادی بشود، معیارهای درستی نباشه در تشکیل خانواده، نتیجهش هم میشه اولا که زود از هم پاشیده میشه، بله، جدا میشن به راحتی، و بعد رفتارشون، تربیت این فرزندان چگونه خواهد بود. نکته بسیار جالبی. اجازه بفرمایید میان برنامه رو ببینیم، برمیگردیم استودیو بعد از میان برنامه. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بحث ازدواج و اهمیت اون صحبت کردیم در 2 بخش از برنامه امروز ما، و در بخش پایانی امروز هم باز هم مسئله جایگاه خانواده صحبت خواهیم کرد. حالا ما پرداختیم در بعضی از روایاتی که مطرح شد، از همون روایات هم میشه فهمید که ارکان یک ازدواج سالم چی هست. میشه از همین روایات و آیاتی که تلاوت فرمودید فهمید که اهداف ازدواج چی هست، ولی باز در اهمیت و جایگاهش صحبت کنیم. بله واقعا این صفاتی که خداوند برای این که در زوجین باشه، خب وقتی رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند به عنوان مبلغ وحی هستند، صاحب شریعت هستند، میگه که پیروان
این دین بایستی در تشکیل خانواده این نقاط رو رعایت کنند. حالا قبل از اینکه به نقاط برسیم، این وارد بخش دیگه شدیم. در خود اهمیت ازدواج، همین بحث اینکه تزوجوا، اینکه دستور پیامبر فرمود ازدواج کنید و روایت متعددی در این باب اومده و اهمیت اینکه ازدواج کردن یا زود ازدواج کردن، این رو چگونه می‌بینید و در سایه آیات و احادیث؟ اسلام وارد قضیه را از همیشه از دو زاویه قرار میده، کلی، دو جانب کلی. یه جانبی که میاد تشویق میکنه به ازدواج کردن و شما وقتی ازدواج میکنید با چه کسی ازدواج کنید؟ درست. چون یه نعمت بزرگ خداست، یک نیازی است که خدا در انسان قرار داده، میگه این نیاز تو این گونه برآورده کن. خیلی مهم هست، یعنی نیازی که خداوند در انسان قرار داده، بعد میگه که تویی که الان مؤمن هستی بایستی این گونه این نیاز تو برآورده کن تا یک جامعه سالم و پاکی داشته باشی، خودت هم راحت باشی. معمولا این ازدواج هایی که دیگه اون گونه که دین میخواد انجام نمیپذیره، نهایت خوبی هم نداره. حتی امکان داره در پای پیری میبینیم که فرزندان چگونه با این پدر و مادر هم برخورد میکنن دیگه. وقتی که صاحب دین نیست، صاحب اخلاق نیست، نهایتش در پای پیری این چوب و این زن و شوهرم خواهند خورد از فرزندان بار دیگه. فرزندانی که با آنها در طول زندگیشون بد رفتار یا خودشون خوب نبودن و به فرزندان منعکس کردن. پس یک زاویه‌ای که تشویق میکنه، ترغیب میکنه، امر میکنه. حتی جالب هست در سوره نور که اینقدر تاکید شده که حتی حضرت عمر رضی الله عنه فرمودن اینو به همسرانتون یاد بدید. حتما این رو این سوره خیلی تاکید میکردن. در این سوره خیلی جالب هست وقتی بحث ازدواج میاد، ازدواج رو به عنوان یک میشه گفت فرض قرار دادن که بایستی دولت و ثروتمندان جامعه درش دخل داشته باشه. بله. فرمان که چی؟ و انکحوا الایام منکم والصالحین من عبادکم و امائکم. اونایی که ازدواج نکردن از جواناتون، از کنیزا، حتی بردگانتون، اسباب ازدواجشون مهیا کنید. یعنی الان امر میکنه. بله، دستوره. اگه نمیتونه خودش، میگه براش مهیا کنید شما. بعد جامعه پاک بشه، تشکیل خانواده بشه، آرامش داشته باشه. بله. وقتی در جامعه این نباشه، میخواد این نیاز بشریشو میخواد دفع کند، برآورده کند. اگر در حلال نباشه میره در حرام. و حتی اگه خودش هم کنترل کنه، دچار یعنی کبت نفس و فشار نفسی و روانی هم خواهد شد. بله بله، این تاثیر بدی داره. اینه که خداوند امر میفرماید و انکحوا، ازدواجشون بدید. جوون اگه ازدواجش ندیم یا اینکه منحرف میشه یا اینکه دچار بیماری‌های روحی میشه. بله. خودشو چقدر کنترل کنه. حالا درست شرع هم تشویق کرده جوونا، فرمودن که یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءة فلیتزوج. اصل این هست، هر کی میتونه ازدواج کنه. خب این میشنر یک اصل این قاعده اصل اینه. بله. بعد فرمودن که اگه نمیتونی، توانایی مالی نداری، روزه بگیر. این هم جالب هست. کنترل کردن فقط برای یعنی یه مرحله است، یه مرحله و یک نوع علاج یک مشکله. و اصل این هست که انسان وقتی خداوند در وجودش یک غریزه‌ای رو گذاشته و یک نیازی رو قرار داده و از به اون هم دستور داده، در نتیجه انجامش تکمیل شدن شخصیت انسانه. بله بله. حتی اینجا هم که رسول الله صلی الله علیه و آله اینو میفرمایند، حتما یه مرحله از زندگی رسول الله بوده که تشکیل دولت دادن، توان مالی نداشتن. وگرنه میبینید که در یک مرحله دیگه میاد رسول الله فرمود که هر کس که بیمیرد بدهکاری داشته باشه، بدهکاری با ماست. بدهکاریش هم با ما، مال گذاشته برای خودتون، اما اگه بدهکاری گذاشت با ماست. یه مرحله میبینیم که رسول الله توان مالی نداشتن، اگه کسی بدهکاری بود درش هم نماز نمیخوند. میبینیم یه مرحله وضعیتشون بهتر میشه، مال دستشون هست، میفرمایند که کسی که فوت کند بدهکاریش با ما. مالتون برای خودتون، برای ورثه، قرضشون رو پرداخت میشه، قرضتون ما پرداخت میکنه. پس اینجا هم که رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودن که ازدواج کنید، یک مرحله است که واقعا مثلا نیست، یه مرحله گذرا برای رسیدن به
این مرحله بعدی که و انکحوا الایام منکم. و خیلی جاها بوده پیامبر علیه السلام دستور داده گفته ازدواج کنید، به کسای مشخصی گفته ازدواج کن، گفته بله. ندارم، گفت التمس ولو خاتم من حدید. بله. یه انگشتری از فلز آهن باشه کافیه در مهریه‌شون. بله. بله. این از یک از زاویه دیگه میاد تمام راههایی که سبب فساد هم میشه جلوش گرفته. بله. چرا میفرمان که خداوند فرمان که قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم و قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن. راههای کنترل. بله. راههای کنترل. هر چیزی که باعث به حساب ایجاد شهوت عمومی در فرد میشه، جامعه رو منحرف میکنه، حرام کرده. صحبتی باشه، قصه‌ای باشه، شعری باشه، حتی موسیقای تندی که به این چیزا دعوت میده، هر چیزی که باعث میشه، فیلمی باشد، حرکتی باشه که ایجاد فساد اخلاقی در جامعه میکنه، همه رو منع کرده. یکی از چیزهایی که در احادیث پیامبرم اومده، الان من لفظش رو یادم نیست، به این معنا که کسایی که قصد ازدواج کنند خداوند راههای یعنی مشکلاتش رو براش برطرف میکنه یا راه ازدواج رو براش فراهم و آسون میکنه. این از استنباط از حدیث از این آیه شده در سوره مبارکه نور که وقتی همین بحث میشه میفرمان که ان یکونوا فقراء یغنیهم الله من فضله. ازدواج کن، ترس یعنی اینکه فقر نباید جلوی ازدواج تو بگیره. بله، ترس از فقر مانع ازدواج نشه. آره، همونطور که خیلی جای قرآن میفرماید که ترس از فقر سبب نشه که شما فرزندتون رو بکشید یا حتی زمانی که فقر حقیقی هم باشه فرزندتون رو بکشید. اینجا هم همین هست که شما فقر رو دارید، حالا اولا تشویق میکنه که تو ازدواج کن، بعد میگه که اگه نمیتونی واقعا نمیتونی فلیستعفف الذین لا یجدون نکاحا حتی یغنیهم الله من فضله. بعد نفس خودش رو کنترل کنه، ولی در اول تشویق میکنه که اگه فقیر هستی خدا بی‌نیازت میکنه، ازدواج کن. در خلال این آیاتی که تلاوت شد و احادیثی هم که ذکر شد، حکم شرعی ازدواج کردن چی هست؟ آیا فرضه؟ اون وقت بر همه فرضه یا حکمش مراتب مختلف داره؟ اولا خب امکان انسان به طور کلی اگه بگیریم نگاه کنیم، البته فقها یک اختلافاتی دارن در قضیه این که آیا فرض هست فرض نیست، اما هر کی در خودش نیاز رو میبینه در اصل این است که باشه فرض هست، چرا که خداوند برای بعضیا فرضه که هم تواناییشو دارن، هم امکانات وجود داره، موانعی هم وجود نداره. به خصوص شخصیت‌های بارز اجتماعی. خداوند وقت صحبت از انبیا میکنه و جعلنا لهم ازواجا و ذریه، همیشه صحبت از انبیا است که همسران داشتن و ذریه داشتن. خیلی جالب. اصل این هست. حالا برمیگرده یه وقتی یک حکم شرعی کلی، بعد من به وضعیت شخص خودش امکان داره اصلا نیازی رغبتی نداره، به کسی برای بعضی ممنوعه که نمیتونه ازدواج نمیتونه حقش رو ادا کنه، باید جلوش رو گرفت. بله. این دی برمیگرده حالاتهای فردی، ولی به شکل کلی اینه که ازدواج باید باشد. باید، چرا که خدا داره از نعمتاش شاد میکنه، آیات خودش شاد میکنه، انبیا این گونه صفت داشتن، تشویق کرده و انکحوا، ازدواجشون بدید. خب اینا همه دلالت بر این قضیه داره که بایستی فرهنگ ازدواج رو در جامعه وجود، اگه نیاوردی جا چی میشه؟ زنا میاد، روابط نامشروع پیش میاد. خیلی جالبه بعضی از فقها در این موضوع خیلی هم سخت‌تر گرفتن. مثلا اگه میگن در میان جمعی یه انسانی است که ازدواج نکرده، اون جمع رو به حالتی مثل این که بی برکت میبینند. میگن در میان شما کسی است که ازدواج نکرده. شاید از این جهت است که به خاطر تشویق مردم کمکش کنن که ازدواج کنه. بله. که کسی نباشه نتونه ازدواج کنه. بله. اینم فقها رحمت الله علیهم چیزای جالبی دارن، چون بالاخره با مردم زندگی میکردن. بس این حکم به طور کلی میتونیم بگیم که بایستی فرهنگ ازدواج به وجود آورد. حالا متاسفانه هم سن ازدواج خیلی مهم هست که انسان یا معشر الشباب، جوون هست، ازدواج کند.
ازدواج به تأخیر انسان نندازد به خاطر عذرهایی که میاره. یه وقتی میگی که میخوام درس بخونم، یه میگی میخوام کار میکنم، یه وقتی میگی که من خونه ندارم، ماشین ندارم. خب با این وضعیتی که داری کی صاحب خونه میشی؟ کی صاحب ماشین میشی؟ شما 100 سال طول عمرت هم بشینی، نه صاحب خونه میشی نه صاحب ماشین میشی. بله. یعنی پس نباید ازدواج کنید. عقدم کرده امکان داره. بله. میگه نمیتونم ازدواج کنم. و متاسفانه این روزها خیلی سن ازدواج خیلی تأخیر شده. حالا از طرف پسرها یا مردا بگیم، به هر حال عذرهایی میارن، کار ندارم، درآمد ندارم و عذرهایی میارن نوعا هم شاید مقبول باشه در بعضی از جاها، ولی متاسفانه گاهن میبینی امتناع دختران هم از ازدواج، در حالی که اونها مکلف به تهیه نفقه و خرج و مخارج زندگی نیستن. امتناع از اونها میبینی به بهانه درس دارم میخونم، به بهانه اینکه فعلا رغبت ندارم و حرفای از این قبیل. و خیلی ابتدا گفتم که متاسفانه جامعه ما الان ازدواج رو خیلی سخت کرده. طلاق رو آسون، اینقدر طلاق راحت شده که با یک اختلاف کوچیک، یک حرفی خلاص میبینی که قوم و خویش هم نزدیک هستن از هم جدا شدن. به خاطر چی؟ معلوم نیست. برای چی؟ معلوم نیست. یه خیلی چیز کوچیکی بی ارزشی، ولی وقتی که میخواد ازدواج چقدر شرط شروط میذارن. چه کار میکنی؟ حساب بانکی چیه؟ فلان خونه داشته باش، کنار پدر مادرت نباش. این شرط و شروط هایی که میذارن. یه دختر اگه باشه تحصیل کرده میخواد مثل خودش تحصیل کرده باشه و از این حرفا. اینقدر سخت میگیرن، ولی موقع که چیزی که اسلام خیلی تشویق کرده که انسان آسان بگیره، بحث مهر هست، چقدر تاکید شده در احادیث هم اومده که مهر رو کم بدید و بحث اخلاق هست، بحث دین هست، اینها همه کنار میذارن. سختی هایی میگیرن، چیزهایی، یک معیارهایی متاسفانه در جامعه قرار دادن که نتیجهش اینه که با اولین ضربه‌ای که وارد میشه چون بیت عنکبوت تشکیل شده. بله. خیلی سریعت هم ما یک دقیقه بیشتر تا پایان برنامه نداریم. بحث آسانگیری در امر ازدواج اشاره فرمودید، این نکته خیلی مهمه. آیا توصیاتی شده در باب اینکه انسان آسان بگیره در امر ازدواج؟ ما اصلا به طور کلی آسان گرفتن در همه امور داریم. بله. و به خصوص در بحث همین که توصیه شده به اینکه مهر رو کم بگیرید، ایسرهن رو. بحث در تیسیر در امر هست که در مهریه هست که مهریتون زیاد نکنید. حتی در بحث رفتاری چقدر فرمودن که لا یفرق مؤمن مؤمنة فان کره منها خلقا رضی منها آخر. بله، که رفتار این نباشه که انسان بد رفتاری کند که چون از یک اخلاقش بده من میخواد طردش کنی. خیلی صفات خوبی دیگه هم داره. بسیار متشکرم جناب شیخ منصور حسینی از حضورتون و از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم. خدا را میخوانم که به همه ما توفیق عبادت خالصانه عنایت بفرماید و به همه جوانان ما توفیق ازدواج موفقی رو نصیب تک تک شما عزیزان کنه. و الصلاة والسلام علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.